سلام دوستان، امروز قراره با هم دیگه شاپینگ مارینا بی بگردیم. یه روز کامل رو با هم دیگه سپری میکنیم. اول از توی شاپینگ شروع میکنیم. خب توی این قسمت شاپینگ مال خیلی معروف شده. همونطور که میدونید آب از بالا میاد، تقریبا مثل همون کاری که سنگاپوریا توی ایرپورتشون کردن. فکر میکنم کلا سنگاپوریا خیلی علاقه شدیدی دارن به اینکه آب از یه جایی بیاد پایین. خب شروع کنیم، یه تاپ بزنیم داخل مال با هم دیگه. این مال خیلی معروفیه، مال لوکسیه داخل سنگاپور. همه برندها رو میتونید داخلش پیدا بکنید. مالیه که مستقیم وصل میشه به مارینا بی هتل. میتونید داخل لابی هتل هم برید. از همین مال میتونید وارد گاردنز بشید. اون قسمتی هستش که حالت یه پارک مصنوعی ساختن توی سنگاپور و خیلی معروفه. کازینو داره داخل مال، میتونید داخل کازینوها برید. کلا این مال خیلی وقتتون رو میتونه بگیره. بیرون مال هم اگه برید که دور خود مارینا بی هستش، خیلی قشنگه، ویوی خیلی قشنگی داره، پر از بار، رستوران، کلا جای واقعا قشنگ و زیبایی هستش برای گشتن و چندین ساعت میتونه وقت شما رو پر بکنه. ما همینطوری یه تاپ کوچولو داریم داخل مال میزنیم. از فود کورت شروع میکنیم. داخل فود کورت رو میبینیم با هم دیگه. همونطور که میدونید من علاقه زیادی به فود کورت دارم و همین اولین جاهایی که بهش سر میزنم فود کورت هستش. غذا هم میخوریم ولی الان نه، چون الان خیلی زوده. فکر میکنم ساعت تقریبا 9 صبح. اینم فضای دور فود کورت، خیلی قشنگ درست کردن. واقعا مالش خیلی دیدنیه. قیمت ها همه جور قیمتی پیدا میشه داخل مال، از قیمت های برندهای ارزون‌تر تا برندهای کاملا گرون‌تر. توی فود کورت هم اکثر غذاهاشون چاینیز فود هستش، غذاهای چینیه. مال نشنالیتی های دیگه هم میشه پیدا کرد، مثلا غذاهای ژاپنی، کره‌ای. یه اکثرا غذای وسترن کمتر هستش و غذاهای سمت آسیای شرقی رو بیشتر دارن. هم فضای دور فود کورت هست. حالا هر جایی که آدم دوست داشته باشه میتونه بشینه و غذاشو میل کنه. من سعی میکنم جاهای مختلف مال رو بهتون نشون بدم، طبقات مختلف مال. شاید جالب باشه بدونید که کانال آب از این مال رد میشه. شما میتونید حتی قایق سوار بشید داخل این مال و روی کانال های آب برید. نه مثل حالت ونیز ایتالیا، ولی خب جالبه. اینم میتونه جالب باشه که داخل این مال سوار قایق بشید و روی کانال های آب برید. کلا سرگرمی این مال زیاد داره. خیلی کارا میتونید داخلش انجام بدید، از شاپینگ گرفته، بار، رستوران، کازینو. ولی خب باید بدونید که اگه میخواید وارد کازینو بشید حتما باید پاسپورت همراهتون باشه که شما رو راه بدن داخل کازینو و متاسفانه اگر با پاسپورت ایرانی بیاید شما رو راه نمیدن داخل کازینو. دلیلشو نمیدونم به چه دلیلیه، ولی پاسپورت ایرانی رو قبول نمیکنن برای ورود به کازینو. من داخل کازینو چون اجازه ویدیو گرفتن ندارم نتونستم براتون از داخل کازینو ویدیو بگیرم، ولی کازینوهای مالم قشنگ خوبه. میتونید اگه علاقه داشته باشید بازی بکنید یا حداقل برای دیدن داخل کازینو برید. به نظر من تجربه جالبیه.
خب من سعی کردم جای مختلف ما رو بهتون نشون بدم. این قسمت هم ورودی اصلی ماله که اگه با هم الان یه بیرون هم میریم که ببینید چه شکلیه. مستقیم به خود مارینا بی وصل میشه. این به اصطلاح کافه‌ای هم که از بالا بهتون نشون میدم خیلی معروفه برای چایاش. اگه دوست داشته باشید افترنون تی یا تی تایم داشته باشید اینجا رو من ریکومند میکنم بهتون. الان با هم از مالم میریم بیرون که بتونید فضای بیرونی مالم ببینید. این قسمت خیلی ها میان برای دوریدن، راه رفتن. واقعا فضای بیرونیش واقعا زیبا و قشنگه. خب ما مجدد برگشتیم داخل مال. الان که هوا تاریک شده سعی کردم که مالو توی شبم بهتون نشون بدم، چون که توی روز این مال خیلی نور طبیعی رو به خودش میگیره و اتمسفرش یا فضاش خیلی فرق میکنه با شب. شب وقتی چراغاش همه روشنن کاملا فضاش متفاوته به نظر من. برای همین سعی کردم هم توی روز ما رو بهتون نشون بدم هم توی شب بهتون نشون بدم. این فضای داخلی مال توی شب هستش که میبینید دیگه اون به اصطلاح نچرال لایت داخل مال نمیاد و کاملا چراغای مال روشنه و فضای کاملا متفاوتی رو ایجاد میکنه به نظر من. ما برگشتیم مجدد به فودکورت مال که دیگه غذا سفارش بدیم یه غذایی بخوریم. تقریبا داخل مال خیلی گشتم و الان دیگه گرسنه‌مون شده و موقع غذا خوردن. خب ما برای شام غذای کورین فود گرفتیم. من غذای کره خیلی دوست دارم و جاتون خالی دیگه الان وقت غذا خوردن. خب اینم باز فضای بیرون مال توی شب. غذایی هم که ما خوردیم غذای کورین فودکورت خوب بود. میتونم ریت 7 رو بهش بدم از 10. بهترین غذای کره‌ای نبود ولی بدم نبود. این هم فضای بیرونی مال توی شبه که کاملا میگم توی شب اتمسفر یا جوش کاملا متفاوته، فرق میکنه. هم صبحش واقعا قشنگه هم شبش قشنگه. همه میان برای دویدن، دوچرخه سواری کردن، نوشیدنی خوردن. واقعا جای قشنگه برای دیدنیه. خب این قسمت که به شکل نیم دایره هستش اپل استوره. خیلی قشنگ درست کرده اپل. این اپل استورش رو به صورت یه جزیره مصنوعی روی آب درست کردن. خیلی دیدنیه ولی خب من دیگه از داخل اپل استور براتون ویدیو نگرفتم چون قبلا داخل اپل رفته بودم و به من اجازه ویدیو گرفتن ندارن. دیگه این بار امتحان نکردم. خب من مجدد وارد مال میشم که از خروجی اون سمت مالم برم بیرون و فضای بیرونی اون سمت مالم به شما نشون بدم. الان از اون خروجی مال اومدیم بیرون. این سمت همونجور که میبینید این خروجی مال رو متصل میکنه به گاردن و فضای این ورم خیلی قشنگه. میتونید یه ویو کامل حتی از مارینا بی هتل هم داشته باشید.
به هتل که سعی کردم توی ویدیو باز بهتون نشونش بدم. این ویو هم میتونید از این سمت مال داشته باشید. الان اومدم بیرون و داریم میریم به سمت لوکیشن بعدی. لوکیشن بعدی یه جا هستش نزدیک به اصطلاح ریوره، رودخونه است. خیلی سی فود داره، خیلی رستوران داره، بار داره، خیلی جای باحالیه و برای این موقع شب که نه هنوز خیلی دیر شده و هوام دیگه تاریک شده خیلی مناسبه. میریم به اون سمت. حالا اونجا هم رسیدم ویدیو میگیرم و بهتون نشون میدم چه شکلیه. کلا همه چی خیلی شیکه اینجا، خیلی تمیزه، هیچ چیزی پیدا نمی کنی، هیچ کس رو نمی بینی تو خیابون سیگار بکشه چون اجازه ندارن سیگار بکشن. یه جاهای مخصوصی هستش که مثل ایرپورت ها دیدید چه شکلیه که مثلا یه جاهای مخصوصی رو درست کردن برای سیگار کشیدن، اینجا هم همون شکله. یه جاهای مخصوصی فقط اجازه سیگار کشیدن دارن. این باره که توش بودم بالای این هتل است. من فکر کنم باید برم اون سمت. یه خورده سخت هم کامرا داشتم، هم گوگل مپ رو نگاه کردم. الان توی مسیر لوکیشن بعدی هستم. این خیابون خیلی قشنگ بود، گفتم اینجا فیلم بگیرم. لوکیشن خیابون بعدی اکثرا سی فود، بار و رستورانه، ولی خب واقعا خیابونای سنگاپور خیلی قشنگه. یعنی آدم به نظر من باید تو همه خیابوناش راه بره. هر خیابونش یه شکله، یه حاله، یه اتمسفر خاص خودشو داره. اینا فکر کنم یه هتل هست داره. قیمت هتل و اینا تو سنگاپور خب خیلی گرونه. قیمت هتل ولی فکر میکنم مثلا از شبیه دیگه مینیمم قیمتی که بتونید شما هتل بگیرید داخل سنگاپور، هتل نسبتاً 4 ستاره 5 ستاره داریم صحبت میکنیم. بعد شب $250 رو آدم توی بودجه‌اش که میاد در نظر بگیره. خب هتل گرونتر از این هم داره. حتی هتلی که تو مارینا بی هستش که 3 تا تاور داره، فکر میکنم از شبی تا شبی $1000 $800 بستگی به اتاقش داره قیمتش میشه. اون داریم به اون لوکیشن بعدی تقریبا نزدیک میشیم. اون ور ریور رو اگه تو ویدیو معلوم باشه، اون همون لوکیشنی هستش که داریم میریم. پر رستوران، بار، خیلی جای باحالیه. حالا میگم تا 4-5 دقیقه دیگه رسیدم اون خیابونم بهتون نشون میدم. الان وارد ورودی این خیابونه شدم. این دیگه همش بار و این ور بارا هستن، این ورم رستوران ها اکثرا سی فود سرو میکنن.
That night I was looking with somebody else, and then I was like, خب این دو نفری که از بغل من رد شدن از لهجه‌هاشون خیلی معلوم بود که مال مالزی هستن. اینجا از مالزی خیلی میان، چون به شهر نزدیک مالزیایی که جوهور بارو اسمش، خیلی نزدیک سنگاپوره. کلا فکر کنم 20 دقیقه است با ترین یا با زمینی، کلا منظورمه دیگه. خیلی میان. هم غذاهای سی فود فرش هست که گذاشتن. نگاه کنیم چه خرچنگ‌های بزرگی. هر کدوم بخوای میتونی انتخاب کنی و برات درستش میکنه. نه اوکی، thank you. اینجا هم باز هست ماهی. اون شبیه میگو هن، ولی نمیدونم باشون شاه میگو بگن یا چی میگن، ولی خیلی بزرگ و هر کدوم انتخاب بکنید میتونن براتون هر مدلی که دوست دارید بپزن و بدن شما میل کنید. هم خیابونای اینجا از همش بار و رستوران و کلا جو این خیابون رو من خیلی دوست دارم. هم ویوی خیلی قشنگی داره، هم خیلی زنده است، خیلی انرژی داره این خیابون سنگاپور. این آقای داره ویترینشون هم تمیز میکنه که این ماهی‌ها قشنگ رخ خودشون رو نشون بدن، شما وسوسه بشید بخرید و بخوریدشون. دوستان چه جالب، من اینجا عکس مستر تیستر رو دیدم که تیستر ایرانیه، احتمالاً اومده اینجا و غذا خورده عکسش رو گذاشتن. جالب بود. خیابون خیلی، اگه دوست دارید قیمت ها هم یه نگاه بکنیم با هم دیگه، مثلا این رستورانه قیمت غذاهاش. Hi, I'm gonna look at your seafood. Seafood, yeah. قیمت های سیفود ها رو با هم دیگه چک کنیم یه خورده. هم نگاه بکنیم از $24 شروع میشه تا $27. تقریبا بین 20 تا $30 هستش. Thank you so much. لوکیشن هم با لوکیشن فرق میکنه دیگه. مثلا اون باره که من نشسته بودم قیمت غذاهاش از $40 سنگاپوری شروع میشه. اینجا ولی شما میتونید یه سی فود رو بخرید 20 خورده دلار. این رستوران رو انتخاب کردم غذاهاش رو امتحان کنیم با آبجو. The fish is a whole fish. Okay? It's okay. How much is the fish? Can you show me, because I couldn't find the meal. The fish, we have sea bass, we have sea bass, we have grouper, and we have marble gobber. For the grilled one, you want sea bass? Which one is better? Sea bass? Yeah, sea bass. And usually, how much it will be?
Because here is the price of... Explain. Yeah, for Sivas, Yes. Sivas we have medium size and small size. But how many grams is the medium one? Medium one like 1.2 kilos, sir. Small like 1 kilo. Sir. Yeah, So 1 kilo is like... like $110. Yes. It's $100. $110. الان غذا اومد